حالا همونطور که پیشتر هم به شما وعده داده بودیم الان وقتش رسیده که بپردازیم به جنجال ادامه دار بر سر ماجرای استعفای ظریف. کنارش زدن، قهر کرده. بله، دیشب خبرگزاری حکومتی ایرنا گزارش داده که محمد جواد ظریف معاون راهبردی مسعود پزشکیان استعفا داده. خبرگزاری نزدیک به سپاه پاسداران دلیل این استعفا رو استیضاح عبدالناصر همتی وزیر اقتصاد حکومت پزشکیان و ادامه روند فشار مجلس برای برکناری ظریف از سمتش مرتبط دونستن. اما صبح امروز ظریف در شبکه اکس در صفحه خودش یک پستی رو منتشر کرده و در اون نوشته دیروز به دعوت ریاست محترم قوه قضاییه به دیدار ایشان رفتم. ایشان با اشاره به شرایط کشور توصیه کردند که برای پیشگیری از فشار بیشتر بر دولت به دانشگاه بازگردم. ظریف توی این متن از استعفای خودش با عنوان کنار گذاشتن یاد کرده و نوشته از آغاز به کار دولت با سخیفترین توهین‌ها، افتراها و تهدیدها مواجه بوده و حتی در درون دولت نیز تلخ‌ترین دوران خدمت 40 ساله رو گذروندم. فاطمه مهاجرانی سخنگوی دولت پزشکیان اما گفته که مسعود پزشکیان هنوز استعفای ظریف رو قبول نکرده. البته نباید فراموش کنیم که در کارنامه سیاسی آقای ظریف قهر کردن سابقه طولانی داره. بعضی از خبرگزاری حکومتی بله دقیقاً خبرگزاری حکومتی این قهر کردن‌های ظریف رو مسخره کردن و گفتن ظریف تا حالا 7 بار قهر کرده و در واقع استعفا داده و از طرف دیگه این استعفا یا برکناری ظریف رو اون هم دقیقاً در روزی که مسعود پزشکیان در جلسه استیضاح وزیر اقتصادش در مجلس گفت خامنه‌ای مذاکره با آمریکا رو ممنوع کرده، به همین موضوع در واقع ربطش دادن. تحلیلگران نزدیک به اصلاح طلبان در داخل حکومت میگن ظریف که همیشه امتیازات مذاکرات رژیم اسلامی با غرب رو از آن خودش میکرده قهر کرده. اونا به این باور هستن. اما اکثر ناظران این برکناری احتمالی رو به آمادگی حکومت برای درگیری و درگیری‌های گسترده در واقع با غرب و به ویژه با آمریکا مرتبط میدونن. خود مسعود پزشکیان دیروز در جلسه استیضاح وزیر اقتصادش گفته شرایط جمهوری اسلامی شرایط جنگیه. بله، سخنگوی وزارت خارجه حکومت اسلامی گفته برای مذاکره با آمریکا نقل به عین میکنم، تابع مقامات ارشدیم. ابراهیم رضایی سخنگوی کمیسیون امنیت ملی و سیاست خارجی مجلس هم امروز تهدید کرد که جمهوری اسلامی از توانایی تولید سلاح هسته‌ای برخورداره و اگه در آینده این موضوع محقق بشه شجاعت اعلام اون رو خواهند داشت. ما برای بررسی بیشتر این خبر با علیرضا کیانی سردبیر مجله فریدون روی خط اسکایپ همراه میشیم. آقای کیانی، با درود و سپاس از شما برای حضور در برنامه امشب. به نظر شما کاری که ظریف کرده استعفاست یا قهر بوده؟ عرض درود و ادب دارم. به نظر من شما باید این قضیه رو در چارچوب نگاه خامنه‌ای تبیین کنید، این به اصطلاح استعفا رو. چون ببینید غلام حسین محسنی اژه‌ای رئیس قوه قضاییه کارگزار مستقیم و منسوب شخص خامنه‌ایه و وقتی اون دیدار رو شکل دادند، یعنی آقای اژه‌ای از ظریف خواست که بیاد و باش دیدار کنه و به شرایط کشور اشاره کرد و ازش خواست بره کنار، شما این رو باید در واقع سخن خامنه‌ای به ظریف بدونید. خصوصا که ما میدونیم خبرگزاری فارس که خب خبرگزاری سپاه اشاره کرده که اژه‌ای به ظریف گفته که تابعیت آمریکایی فرزندان آقای ظریف نقض آشکار احراز پست‌های حساس در جمهوری اسلامی. همونطور که گفتم این استعفا باید در چارچوب نگاه خامنه‌ای تبیین بشه، چون تمام شواهد نشون میدن که خامنه‌ای عزم مذاکره با دولت ترامپ رو نداره و وقتی نیازی به مذاکره با غربی‌ها نداره، نیازی طبعا به ظریف هم نداره. ظریف و امثال ظریف در جمهوری اسلامی نقش دستمال توالت رو برای خامنه‌ای بازی میکنن. یعنی خامنه‌ای اونقدری به اونها اعتماد داره که از اونها استفاده کنه در مواقع لازم، ولی وقتی کارش تمام بشه اونا رو میندازه تو سطل آشغال.
حامل، همونطور که گفتم، حامل این پیام هم شخص اژه‌ای بود و خامنه‌ای الان نیازی به ظریف نداره، الان نیازی به کسانی داره که بتونن سیاستی رو مقابل دولت ترامپ پیش ببرن که خودش صبر انقلابی اون رو مینامه. و البته این نسبت جواد ظریف با خامنه‌ای و اینکه کاملا تابع خامنه‌ایه نکته‌ای هستش که من یادمه در سال 2019 وقتی ایالات متحده ظریف رو تحریم کرده بود، در بیانیه خودش گفته بود و همون زمان ایالات متحده به این نکته اشاره کرد که جواد ظریف دستور کار رهبر جمهوری اسلامی رو پیش میبره. خود آقای ظریف هم در همون زمان در توییتر خودشون این نکته رو تایید کردن و گفتن که دلیل آمریکا برای تحریم من اینه که من سخنگوی ایران در جهان هستم. البته خب اون موقع ایالات متحده که دولت اول ترامپ بود از ایشون به ایشون در واقع عبارت مالکش اعظم رو الساق کرد، ولی ایشون به جای مالکش خودش رو سخنگوی رهبر نامیده بود. من یه نکته رو علاقه‌مند هستم اینجا بگم و اونم این که یک تلاش مذبوحانه‌ای از پس این به اصطلاح استعفا داره صورت میگیره، مبنی بر این که یه دوگانه سازی کنن دوباره از ظریف با جناح به اصطلاح پایداری یا به اصطلاح تندروهای جمهوری اسلامی و دوباره این دوگانه میانه تندرو رو تقویت کنن. من پیش از این به این مسئله جای دیگه هم پاسخ دادم و باز هم تاکید میکنم که ظریف پاسدار دیپلماسی تروره. تروریست ها هم دیپلمات میخوان به اصطلاح، وقتی نیاز به مذاکره دارن و دیپلمات هم رو میز مذاکره که کلاشینکوف نمیذاره که بلکه سعی میکنه امتیاز بگیره. اما مسئله اینه که مبانی نگاه ظریف با مبانی نگاه این به اصطلاح تندروها در جمهوری اسلامی کاملا یکیه و من باز هم میگم قبلا هم نوشتم با استناد به حرفای خود ظریف نگاهش به آمریکا در مبانی فرقی نداره با نگاه سرکردگان سپاه پاسداران. چنان که شما میتونید به کتاب آقای سفیر مراجعه کنید که نگاه ظریف در اوایل دهه 90 منتشر شد، هنوز دولت روحانی سر کار نیومده بود و اونجا ظریف صراحتا میگه ما مشکل بنیادی با غرب و مخصوصا با آمریکا داریم و اگه شما با نظام سلطه برخورد کنید باید مبانی سلطه رو به هم بزنید و تأکید میکنه اونجا که ما بدون اهداف انقلابی خودمون اساسا وجود خارجی و نداریم و بدون اون حداکثر به کشوری مثل پاکستان تبدیل میشیم. جناب کیانی مدیر مجله فریدون، سپاسگزاریم از حضور شما در برنامه امشب. زنده باشید. اما اگر که بخوایم به توالی رخدادهای اخیر منطبق با حالا آقای کنی اشاره داشتن به نیابتی‌های جمهوری اسلامی و حالا اون محور تروری که ازش نام میبرن نگاه بکنیم تا به نتیجه برسیم که اصلا اوضاع از چه قرار هست، بعد نیست یه نگاهی داشته باشیم به پیام ویدیویی که شب گذشته بنیامین نتانیاهو منتشر کرده بود و قدردانی کرده بود از دونالد ترامپ. این موضوعی بود که وسطش من یاد اتفاقی افتادم که شما دیروز خودتون اینجا روی میز خبر به اطلاع بیننده ها رسوندین که گزارشی بود که هم رویترز منتشر کرده بود و هم واشنگتن پست که در اون از قول چند تا مقام آمریکایی لغو دستور دولت پیشین آمریکا رو، دولت بایدن رو از سوی دولت ترامپ منتشر کرده بودن، در واقع لغو دریافت تسلیحات آمریکایی که مشروط بوده به رعایت قوانین بین المللی. این شرطی بود که دولت بایدن از جمله برای در واقع تحویل تسلیحات به اسرائیل تعیین کرده بوده. ما اگر که ویدیوی نتانیاهو رو ببینیم شاید این پازلا کنار هم قرار بگیره. I want to thank President Trump for his unwavering support for Israel. During my recent visit to Washington, I said that Donald Trump is the greatest friend that Israel has ever had in the White House. And President Trump shows that friendship each and every day. He has shown it through his visionary plan for Gaza. This is a plan which Israel fully supports. He's shown it by sending us all the munitions that were being held up. This way, he's giving Israel the tools we need to finish the job against Iran's terror axis.
من از آقای نوید توبیان تحلیلگر و پژوهشگر دعوت کردم که همراه ما بشن. جناب توبیان، سپاسگزارم از اینکه وقت خودتون در اختیار ما قرار دادین. آیا میشه اظهار نظر آقای نتانیاهو رو، این ویدیو قدردانیش از دونالد ترامپ رو ربط داد به گزارشی که در رویترز و واشنگتن پست منتشر شده بود؟ درود بر شما بانو. قبل از این من میخواستم به توییت آقای ظریف اشاره بکنم. ظاهرا ایشون مالکشی رو به حد اعلا رسوندن، چون بر اساس منابع موثق من آقای محسنی اژه‌ای به ظریف گفته که یا میری کنار یا گازت میگیرم و اینو حالا گفته که شرایط سابقه گاز گرفتن محسنی اژه‌ای بر همه عیانه، نیاز به زیادگویی در این باره نیست. درباره بحثی که مطرح کردید، بله ظاهرا قبلا هم بینیامین نتانیاهو در پیام‌های خودش گفته بود که محور شرارت ایران یعنی جمهوری اسلامی رو ما نابود خواهیم کرد. بر اساس اونچه که منتشر شده در رابطه با جنگ افزارهایی که به اسرائیل منتقل شده، اگر همه اون چیزی که به اسرائیل منتقل شده گزارش شده، میشه حد زد که اکثر این جنگ افزارها برای مقابله با حماس در صورت از سر گرفته شدن جنگ در باریکه غزه، زدن منابع حزب الله، منابع زیرزمینی حزب الله که هنوز در لبنان هستن و هر از گاهی ما اخباری رو میبینیم مبنی بر اینکه حزب الله دوباره اسرائیل تروریست‌های حزب الله رو که مشغول جابجایی اسلحه هستن رو هدف میگیره و البته حوثی‌ها رو هم نباید از این گفتمان مستثنا دونست، چرا که الان این بمب‌هایی که اسرائیل در اختیار داره، اگر دوباره خب هم خود حوثی هم گفتن که اگر دوباره جنگ در غزه شروع بشه به شکل تمام و عیار دوباره تمام نقاط اسرائیل رو هدف قرار خواهند داد. این هم میتونه مقدمه باشه برای هدف قرار دادن مواضع حوثی‌ها که همونطور که در افغانستان همون ظاهراً عمیق و در مناطق کوهستانی و نسبتاً مستحکم قرار داره. پرسش من از شما، پرسش بعدی من است که این فضا نزاع میان حماس و اسرائیل به کدوم سمت برای، با توجه به این که خودتون هم اشاره کردین اثرگیری نزاع رو ما تهدیدش رو در واقع جدی‌تر می‌بینیم؟ بله، کمک هایی که جو بایدن اسرائیل رو ملزم کرده بود که به باریکه غزه منتقل بشه، همونطور که خودتون اطلاع دارید الان قطع شده و مرحله بعدی بر اساس گفته مقامات اسرائیلی قطع کردن آب و برق غزه هست. در واقع مقامات غزه خبر از این میدن که اسرائیل برق نیروگاه دیر البلخ رو که در شمال باریکه غزه هست قطع کرده و البته ناگفته نمونه که تا حالا کمک هایی که ارسال شده باریکه غزه کفاف چند ماه مایحتاج ساکنان غزه رو میده. همونطور که خودتون در ویدیوهایی که حماس منتشر کرده بود هنگامی که گروگان‌های اسرائیل رو آزاد می‌کرد، شواهدی مبنی بر سوء تغذیه در باریکه غزه دیده نمی‌شد. سپاسگزارم از حضور شما در برنامه آقای نوید توبیان، پژوهشگر و روزنامه‌نگار.